برین بچه ها، با خوشحالی سفرتون رو برین و خوشحال برگردین. فهمیدین؟ با هم دعوا هم نمی کنین. باشه؟ با هم خوش بگذرونید. خب دیگه برید. آفرین. برین. خب ما دیگه میریم. خدا حافظ. خدا حافظ. به سلامت برید و به سلامت برگردین. خدا رو شکر. اما اسم تو دیگه روی من هست بهادر، ولی همین کسی جرأت نداره نزدیکم بشه. ولی اون روز که اسمم نتونست بهت کمک کنه، چون تا روز من تو رو قبول نکردم. تارا جان، ببینم بین تو و فرهان مشکلی پیش اومده؟ نه مادر جون، شما چرا همچین فکری میکنین؟ نه چیزی نیست. حال فرهان موقع رفتن خوب نبود. تو هم بدرقشون نکردی. منم فکر کردم شاید بینتون مشکلیه، بین زن و شوهرها دعواهای کوچیک پیش میاد. قبول کنی یا نه تو زن فرهانی و اونم شوهر تو. اما آرمان پسرم بود، بیشتر از یه مادر. کی غم نبوده فرزندو میفهمه. اما ببین دخترم، من دارم زندگی میکنم. نه، با رفتن آرمان من فرهانو فراموش نکردم. تارا جان، تو هم باید با این غم زندگی کنی عزیزم. به خاطر غم آرمان تارا دخترم، من بهت نمیگم که آرمانو فراموش کنی، اما اینو میگم که توی زندگیت خاطرات جدید بسازی. خاطرات فرهان، ارسلان و تو. برای تعریف کردن به پسرت باید یه سری خاطرات و یه سری حرفا داشته باشی. برای تو هدیه من هیچ ارزشی نداره. تو قبول کنی یا نه تو زن فرهانی و فرهان شوهر تو. تارا دخترم، من بهت نمیگم که آرمانو فراموش کنی، اما حتما اینو میگم که توی زندگیت خاطرات جدید بسازی. چرا دارم اینقدر بهش فکر میکنم؟ اون فقط شوهر زنداداش زرینه، فقط شوهر زنداداش زرین.